یکی عاشقته ولی تو نمیدونی اون کیه. حالا شاید بگی خب که چی؟ اما صبر کن، این موضوع اصلا ساده نیست. واقعا کسی عاشقت هست ولی خودشو نشون نمیده؟ دنیای آدم پر از علامت‌های کوچیک میشه که فقط کسی که دقت کنه متوجهش میشه. بعضی وقتا این علامت‌ها واضح هستن، بعضی وقتا خیلی ریز و غیر مستقیم. حتما تا حالا دیدی کسی هر روز باهات حرف میزنه، پیام میده، ولی هیچ وقت مستقیم نمیگه من عاشقتم. یا شاید بعضی رفتارهاش باعث میشه حس کنی یه حسی نسبت به تو داره ولی مطمئن نیستی. اول از همه باید بدونی که عشق همیشه مستقیم نشون داده نمیشه. بعضیا خیلی محتاطن، بعضیا خجالتی هن، بعضیا هم نمیخوان آسیب ببینی. اما حتی تو سکوت هم رفتارهاشون خودشونو نشون میده. اگر کسی عاشقته، نگاهش بهت بیشتر از حد معموله. حتی ممکنه وقتی متوجه نمیشی نگاهش رو بهت نگه داره. بعضیا وقتی عاشق هستن ناخودآگاه دنبال واکنش تو هستن. مثلا یه چیزی که 3 ماه پیش گفتی یا یه مشکل کوچیکت، اون شخص به ذهنش میسپاره و یادش میمونه، حتی که تو فراموشش کردی. وقتی کسی بدون این که تو بگی سعی میکنه کمکت کنه یا جلوی آسیب و ناراحتی تو رو بگیره، یکی از واضح ترین نشانه های عاشق بودنه. پیام های تصادفی، شوخی های خصوصی، حضور در جاهایی که تو هستی، همه اینها بدون اینکه مستقیم اعتراف کنه میخواد نزدیکت باشه. وقتی به کس دیگه ای احساس عشق میکنی، طرف مقابلت ممکنه حس حسادت نشون بده. بعضیا با رفتارهای خیلی ظریف نشون میدن که این موضوع براشون مهمه. حالا بیا چند تا مثال واقعی بررسی کنیم تا این موضوع برات ملموس‌تر بشه. دوست من مدت‌ها عاشق یه نفر بود ولی هیچ وقت مستقیم نگفت. هر روز باهاش حرف میزد، حتی جزئیات خیلی کوچیک روزمره رو یادش موند و گاهی به روش خودش کمک میکرد. هیچ کس متوجه نبود جز کسی که دقت میکرد. وقتی بالاخره فهمید خیلی دیر شده بود. یکی دیگه هم تو محل کار دائم سعی میکرد کنار فرد مورد علاقش باشه، به کارهاش کمک کنه، حتی وقتی که ازش درخواست کمک نکنه. این کارا رو میکرد اما هیچ وقت نگفت من عاشقتم. این رفتارها نشان دهنده عشق واقعیه، حتی بدون اعتراف مستقیم. مثالهای روزمره مثل کسی که وقتی تو خسته‌ای چای یا قهوه برات میاره، کسی که وقتی ناراحتی پیام میده تو چطوری، کسی که همیشه سعی میکنه تو رو تو جمع خوشحال کنه. همه اینها عشق پنهان رو نشون میدن، حتی وقتی که خودش رو بیان نمیکنه. حالا چرا بعضی آدم‌ها عاشق بودنشون رو پنهان میکنن؟ ترس از رد شدن دارن. خیلی‌ها از جواب منفی میترسن، پس مستقیم نمیگن. خیلی هم خجالتی هن و نمیتونن احساساتشون رو بروز بدن. احساس مسئولیت میکنن و ناخودآگاه میخوان مواظب باشن. صبر میکنن تا شرایط بهتر بشه یا فکر میکنن زمان مناسبی برای اعتراف نیست. عشق پنهان در محیط‌های مختلف شکل‌های متفاوتی داره. مدرسه یا دانشگاه اینجوریه که آدم‌ها دنبال فرصتی هستن که کنار تو باشن. محل کارم اینجوریه که کمک‌های ناخواسته میکنن، حضور در پروژه‌ها دارن، سعی در جلب توجه بدون برخورد مستقیم. دوستی‌های طولانی مدت، تماس‌های مداوم، پیام‌های بی‌دلیل، پیگیری کوچکترین جزئیات زندگی تو. و در نهایت وقتی کسی عاشقته ولی تو نمیدونی، دنیا پر از نشانه‌های کوچیک میشه. مهم اینه که دقت کنیم، نگاه کنیم و رفتارها رو تحلیل کنیم. عشق واقعی همیشه در سکوت خودشون نشون میده. دفعه بعد که یه نفر بهت نزدیک شد، فکر کن آیا این حرکت‌ها نشانه عشق پنهونه یا نه؟ شاید جوابش همونجا باشه که انتظارشو نداری. میدونم این چیزا خیلی برات مفید بود، ولی فقط این نبود.
خیلی چیزای دیگه هم هست که تو باید یاد بگیری و از باتلاق زندگی خودتون نجات بدی.